حمله به بیمارستان پایان رژیم صهیونیستی آغاز خواهد شد. هر قطره خون فلسطینی که بر زمین ریخته می شود یک گام رژیم صهیونیستی به سقوط نزدیکتر می شود. من به امریکایی ها می گویم امروز شما در مقابل چشمان مردم منطقه دارید موشک ها را از کشورهای منطقه وارد فلسطین اشغالی می کنید، دارید رژیم صهیونیستی رو مسلح می کنید. بمب هایی که بر سر مردم غزه می ریزد مال شماست. مردم دنیا شما را شریک جنایت های رژیم صهیونیستی می دانند. طوفان الاقصی و اراده مجاهدان فلسطینی شکستی اطلاعاتی، شکستی امنیتی و شکستی نظامی بر رژیم صهیونیستی وارد کرد.